امیدوارم حال همگی خوب باشه. از هر جایی که هستید و دارید این ویدیو رو نگاه میکنید بهتون سلام میکنم. امروز دوباره لیسنینگ رو داریم که خیلی برای همتون جذابه. با اینکه اولش متاسفانه لایکم نکردید، من بهتون گفتم اگر لایک کنید دوباره من ویدیو رو میذارم، ولی خب بعد درخواست کردید. به هر حال این ویدیو خیلی میتونه کمکتون کنه. شماره 1 2 3 داره و تا آخر که حالا داریم میبریمش جلو یک کتابه، یک رمانه، یک انگلیسی زبون رو نوشته، پس میتونید مطمئن باشید که ساختار انگلیسی داره، یعنی انگلیسی بریتیش داره و همزمان با لهجه بریتیش آشنا میشید، با ساختار جمله ها آشنا میشید، با اینکه چطور کلمه ها و جمله ها به هم وصل میشن آشنا میشید. میتونید بعد از من تکرار کنید برای تقویت لهجه‌تون. خیلی بهتون کمک میکنه توی هر زمینه. خلاصه خیلی هم داستان شیرین داره، مخصوصا به آخرش که میرسید که دیگه خیلی براتون جذاب‌تر میشه. به هر حال براتون میذارم، ادامهش هستش. 1 و 2 و 3 بقیه‌ش رو قبلا گذاشتم، هم تو قسمت توضیحات هم تو قسمت کامنت ها میذارم که اگر اونا رو از دست دادید از ابتدا شروع کنید براتون خیلی شیرین تر هستش. پس امیدوارم که لذت ببرید. The following day, Mrs. Van Hopper woke up with a sore throat and a high temperature. روز بعد خانم ون هوپر با گلو درد و تب بیدار شد. I rang up her doctor and he came round at once. با دکترش تماس گرفتم و فوراً اومد. You have flu, madam, the doctor told her. شما آنفولانزا دارید خانم، دکتر به او گفت. You won't get better unless you stay quietly in bed. حتما باید آروم توی رخت خواب بمونید وگرنه بهتر نمیشید. Your heart isn't strong. You'll need a nurse to look after you. قلب شما قوی نیست. منظور ضربان قلبه که خیلی قوی نمیزنه. شما به یک پرستار نیاز دارید که از شما مراقبت کنه. You must stay in bed for a week or two. شما باید برای 1-2 هفته در رخت خواب بمانید. I'm sure I could look after Mrs. Van Hopper, I said. من گفتم من مطمئنم که من میتونم از خانم ون هوپر نگهداری کنم. But the doctor said no. To my surprise, Mrs. Van Hopper agreed with him. اما دکتر گفت نه. و در کمال تعجب خانم ون هوپر هم با او موافقت کرد. Monte Carlo had begun to bore her. She would enjoy staying in bed. مونته کارلو دیگه داشت خستش میکرد. از اینکه توی رخت خواب بمونه لذت میبرد. She would enjoy giving orders to the nurse as well as to me. از دستور دادن هم به من و هم به پرستار لذت میبرد. The nurse soon arrived and I was no longer wanted. زود پرستار رسید و کسی دیگه با من کاری نداشت یا دیگه خواسته نبودم. I went down to the restaurant by myself. I was glad to be alone. خودم تنها رفتم پایین رستوران. خوشحال بودم که تنها بودم. It was half an hour before our usual lunchtime. The restaurant was almost empty. 1.5 ساعت قبل از زمان ناهار معمولمون بود. رستوران تقریبا خالی بود. I went to our usual table. Then I saw that the winter was already at his table. به میز معمولمون رفتم و بعد دیدم که The Winter هم سر میز خودش بود. It was too late for me to go back. دیر شده بود که برگردم. I sat down awkwardly, trying not to look at him. به صورت ناجوری نشستم و سعی می‌کردم به او نگاه نکنم.
As I picked up the menu, I knocked over the flowers on the table. همینطور که منو رو برداشتم خوردم به گل‌های روی میز و افتاد. The water went all over the cloth and ran down onto my skirt. آب ریخت روی دستمال و از اونجا ریخت تا پایین تا روی دامنم. The waiter was at the other end of the restaurant and saw nothing. گارسون آخر سمت دیگه رستوران بود و هیچ چیز ندید. In a moment, the winter was standing by my chair. در یک لحظه the winter کنار صندلی من ایستاده بود. You can't sit here now, he said. He called to the waiter who came up at once. او گفت نمیتونی الان اینجا بشینی. او گارسون رو صدا زد که فوراً اومد. Lay another plate at my table, the winter said. This lady is lunching with me. یه بشقاب دیگه روی میز من بذار، دوینتر گفت. این خانم با من نهار میخوره. Oh no, I said. I couldn't. نه، من گفتم من نمیتونم. Why not? He said. چرا نه؟ او گفت. I want you to have lunch with me. I was going to ask you anyway. از شما میخوام که با من نهار بخوری. من میخواستم ازت بپرسم به هر حال. Come and sit down. You don't need to talk if you don't want to. بیا بشین. اگر نمیخوای نیازی نیست صحبت کنی. We ordered our food and sat for a time in a pleasant, easy silence. غذامون رو سفارش دادیم و برای مدتی در یک سکوت راحت و خوشایند نشستیم. What's happened to your friend? The winter asked me. The winter از من پرسید برای دوستت چه اتفاقی افتاده؟ I told him about Mrs. Van Hope's illness. به او درباره بیماری خانم ون هوپر گفتم. I'm sorry, he said politely. با ادبانه گفت متاسفم. You got my notes, I suppose. It's very kind of you to lunch with me after my rudeness. به گمانم یادداشت منو گرفتید. خیلی نظر لطف شماست که بعد از بیادبی من با من نهار میخورید. You were not rude, I said. گفتم شما بیادبی نکردید. بیادب نبودید. At least she did not think you were. She's always so curious about anyone important. حداقل اون فکر نکرد که اینجوری بود. او همیشه خیلی درباره هر شخص مهمی کنجکاوه. Important? Why does she think that I'm important? The winter asked. مهم؟ چرا فکر میکنه که من مهمم؟ The winter پرسید. I think it's because of Mandalay, I said. من گفتم فکر میکنم به خاطر مندلیه. Your friend is very different from you, he said at last. او بالاخره گفت دوست شما خیلی متفاوت از شما. She's much older than you too. Is she a relation? خیلی هم از شما بزرگتر و مسن‌تر هست. آیا فامیل شماست؟ Mrs. Van Hope is not my friend, I said. من گفتم خانم ون هوپر دوست من نیست. I work for her. I have to. I need the money. I have no family and there's nothing else I can do. من براش کار میکنم. باید بکنم. به پولش نیاز دارم. هیچ خانواده ای ندارم و هیچ کار دیگه ای نیست که بتونم انجام بدم. Winter asked me more questions about myself. Winter از من سوالای بیشتری راجع به خودم پرسید.
I forgot my shyness. I told him about my father who'd been a painter. خجالتی بودنم رو فراموش کردم. در مورد پدرم که یک نقاش بود به او گفتم. I talked about my mother and her great love for my father. به مادرم صحبت کردم و عشق بزرگش به پدرم. When my father had died very suddenly, my mother had lived only a few weeks after him. وقتی پدرم ناگهانی فوت کرد، مادرم فقط چند هفته بعد از او زندگی کرد. I suddenly realized that we had been sitting at the table for more than an hour. I began to apologize. متوجه شدم که بیش از 1 ساعت سر میز نشسته بودیم. شروع به عذرخواهی کردم. But I've enjoyed this hour so much, De Winter said. De Winter گفت ولی من از این ساعت خیلی لذت بردم. We are alike in some ways. We are both alone in the world. I have a sister, but that's all. ما یه جورایی شبیه هستیم. هر دو تنهاییم توی دنیا. من یه خواهر دارم ولی همینو بس. اشتباه تایپی که اینجا صورت گرفته رو لطفاً ببخشید چون اگر که با اپل کار کرده باشید میدونید که اوتو کیبوردش بهترین نیست. You forget, I told him, that you have a home and I have none. فراموش کردی، من به او گفتم که تو یه خونه داری و من هیچی ندارم. An empty house, even a very beautiful one, can be lonely, De Winter said. I thought for a moment that he was going to tell me about Mandalay. برای یک لحظه فکر کردم که او میخواست در راجع به مندلی به من بگه. But instead he said, well, I suppose you have a holiday this afternoon. What are you going to do? ولی در عوض گفت خب گمان میکنم که امروز بعد از ظهر شما تعطیلات دارید. کجا میخواید برید؟ I told him that I was going to do some sketching. به او گفتم که میخوام کمی طراحی انجام بدم. I wanted to draw some of the old houses in a nearby town. میخواستم چندین خونه قدیمی که در شهرستانی نزدیک بود بکشم. The bus left at 2:30. اتوبوس ساعت 2:30 ترک کرد. I'll drive you there in my car, De Winter said. Go upstairs and get your coat. De Winter گفت من با ماشینم شما رو به اونجا میبرم. برو بالا و کتتو بردار. I got my things very quietly. I didn't want Mrs. Van Hopper to hear me. خیلی آروم چیزامو برداشتم. نمیخواستم که خانم ون هوپر منو بشنوه. I ran down the stairs, holding my gloves in one hand. دویدم پایین پله ها در حالی که یک دستکشام رو توی یکی از دستم نگه داشتم. I felt excited and grown up. I did not feel shy with the winter. احساس بزرگ شدن و هیجان زده‌ای می‌کردم. احساس خجالتی بودن نداشتم با دوینتر. He enjoyed my company. He had asked me to go out with him in his car. او از همراهی من لذت می‌برد. او از من خواسته بود که در ماشینش با او به بیرون بروم. We soon reached the place where I wanted to sketch. زود به جایی رسیدیم که می‌خواستم طراحی کنم. But the wind was too strong. It blew the paper away. ولی باد خیلی شدید بود و برگه ها رو وزید و برد. We got into the car again and drove on up the steep mountain road. دوباره رفتیم داخل ماشین و راندیم بالای جاده کوهی شیبدار. Then suddenly the road came to an end. The winter stopped the car at the very edge. ناگهان جاده پایان یافت و دوینتر ماشین رو دقیقاً دم لبه و
سر لبه متوقف کرد. Far below us lay the sea. I felt cold and a little afraid. دور زیر پا یه ما دریا بود. من سردم بود و کمی ترسیده بودم. Do you know this place? I said. Have you been here before? اینجا رو میشناسی؟ من گفتم. تا حالا اینجا بودی قبلا؟ The winter looked at me as though I were a stranger. The winter به من نگاه کرد جوری که انگار من یک غریبه بودم. He was lost in the past. There was a strange, faraway look on his face. او در گذشته گم شده بود. یک نگاه دور و غریب روی صورتش بود. He looked like a man walking in his sleep. شبیه یک مردی بود که در خواب راه میرفت. It's getting late. Shall we go home? I said. گفتم داره دیر میشه. بریم خونه. Then he looked at me and smiled. بعد او به من نگاه کرد و لبخند زد. I'm sorry, he said. او گفت متاسفم. امیدوارم که از این لیستینگ هم خوشتون اومده باشه. اگر انتقادی، پیشنهادی، هر چی که هست توی قسمت کامنت بنویسید جواب میدم، یا اگر سوالی دارید یا موضوع خاصی هستش که میخواید براش من ویدیو درست کنم خیلی خوشحال میشم. تا درس دیگه ازتون خداحافظی میکنم. اگر که تا حالا سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، درس رو لایک کنید و تا ویدیو بعدی میبینمتون.